به نام خدا. از اینکه باز هم خدمت شما هستم خوشحالم. آرزوی سلامتی براتون دارم و میخوام که مقاله دوم رو براتون بخونم و توضیح بدم. عنوانی که انتخاب کردم برای مقاله دوم عنوانش هست تفاوت مقام حکایت، روایت و حداثت. طبق قراری که با هم داشتیم ابتدا سعی میکنم که شما رو وارد فضای کلی مقاله بکنم و بعد یک بار به شکل کامل مقاله رو براتون میخونم و در پایان سعی میکنم که بخش هایی که احتیاج به توضیح بیشتری دارن رو براتون اون توضیحات رو ارائه بکنم. خب اول به عنوان مقاله بپردازیم. کلماتی در اون دیده میشه که یک مقدار احتیاج به توضیح دارن: حکایت، روایت، حداثت. توی مقاله من در مورد تعریف اونها عبارتهایی نوشتم، اما شاید خوب باشه که ببینیم خودمون به شکل ابتدایی از کلمه حکایت چی تو ذهن داریم. مثلا شنیدیم که میگن که فلانی داره داستان رو حکایت میکنه، یعنی یک موضوعاتی اتفاق افتاده و حالا گوینده داره ما رو از اون موضوعات با خبر میکنه. آیا ما هم همینجوری بهش نگاه میکنیم؟ یا مثلا روایت کردن به نظر میرسه که معنیش شبیه همون حکایت کردنه، ولی در مقاله میفهمیم که سطح روایت با سطح حکایت فرق میکنه. در روایت هم به نظر میرسه که یک فردی گزارشی رو داره ارائه میکنه، داستانی رو تعریف میکنه و سعی میکنه که اخباری رو به ما بده. و اما کلمه سوم حداثت که فکر میکنم شاید کمتر ما نسبت به اون دوتا کلمه قبلی به گوشمون آشنا باشه. ریشه کلمه حداثت سه حرفه: ها، دال و سه ثریاست که کلماتی مثل حدیث یا حادثه، حوادث، اینا نمونه‌ای است که بیشتر به گوشمون خورده. میخوایم اینم توی مقاله بررسی کنیم، ببینیم که ما چه تعریفی مطرح میکنیم. ولی خود کلمه حدثه یعنی یه چیز تازه اتفاق افتاده، لازم معنی میخوایم در نظر بگیریم. خب اجازه بدید که بریم وارد فضای مقاله بشیم و بعد من توضیحات رو خدمتتون ارائه میکنم. تفاوت مقام حکایت، روایت و حداثت. شناخت در انسان از حالت شکلی شروع می شود و به استخراج مفاهیم منجر می گردد. شناخت شکلی به ایجاد فضای ذهن شکلی کمک می نماید، ولی تمرکز با عبور از فضای شکلی انسان را به فضای مفاهیم و ادراک معنا سوق می دهد. حال می گوییم هر ممکن الوجودی به عنوان رابطه فضای بیشکل و فضای شکلی از دید یک ناظر در مقام حکایت است. حکایت فرایندی است که در آن آدمی با توجه به یک ممکن الوجود با عبور از ذهن شکلی خود به فضای مفاهیم و ادراک وارد می شود. پس نشانه بروز حکایت حذف فضای شکلی و ارتباط نزدیک با مفاهیم است. روایت فرایندی است که در آن آدمی با روبرو شدن با ممکن الوجود در ذهن شکلی خود متوقف شود. پس نشانه بروز روایت شناخت شکلی بر اساس قراردادهای جعلی خواهد بود. جعل به معنای قرارداد و فرض است. حال با دو انسان روبرو هستیم. یک انسان با تجربه فضای مفاهیم و ادراک معنا و دیگری با تجربه شکلی و قرارداد. دنیای شکلی پیوسته با تحول مناظر همراه است و انسان را با حوادث روبرو می نماید. انسانی که
ذهن ادراک معنا را داراست، به علت توانایی عبور از ظواهر شکلی میتواند در برخورد با حوادث تحلیل مناسبی از وضعیت واقع شده ارائه دهد. اما انسانی که ذهن شکلی دارد به علت عدم تطابق شرایط موجود با فرضهای قراردادی خود دچار سردرگمی و حیرت خواهد شد. حداثت فرایندی است که در آن آدمی با استفاده از مفاهیم و ادراک کسب شده و عبور از فضای شکلی قراردادی به تحلیل شرایط جدید محیط خود می‌پردازد. خب بپردازیم به مقاله. عنوان رو که با هم دیدیم میخواد در رابطه با مقام حکایت و روایت و حداثت صحبت بکنه. اما برای اینکه بتونیم بفهمیم که هدف اصلی چی بوده در ارائه مقاله، می‌بینیم که کلمه شناخت رو در ابتدای مقاله ما میتونیم مشاهده کنیم. یعنی میخواد بگه که اون چیزی که خیلی مهمه برای انسان شناخته. حالا شناخت چجوری در انسان انجام میشه؟ شما در دنیای شکلی هستید و با اشکال روبرو هستید، ولی انسان دنبال استخراج مفاهیم هست. خب اینجا ذهن هست که به شما کمک میکنه. ذهن باید وارد فضای شکلی بشه، ولی در فضای شکلی باقی نمونه. اینجا تمرکز میاد و به ذهن کمک میکنه، باعث میشه که بتونیم از فضای شکلی خارج بشیم و بریم وارد فضایی در ذهن بشیم که مفاهیم و ادراک معنا رو بیشتر مورد بررسی قرار بدیم. حالا میخوایم یک صحنه ای رو مشاهده بکنیم. یک انسان در یک فضای شکلی در اطراف خودش اشکال مختلف رو مشاهده میکنه. یعنی ممکن الوجودهای مختلف رو در شکلهای متفاوت روبروی خودش میبینه. چه اتفاقی برای ناظر میفته در برخورد با این اشکال؟ مقاله میخواد بگه که یک ناظر میتونه دچار حکایتگری بشه، میتونه دچار روایتگری بشه، و یا اینکه یک شکل دیگه‌ای، یه فرایند دیگه‌ای مثل حداثت درش اتفاق بیفته. اگر که ما روبروی شکل قرار بگیریم و تمرکز بکنیم و این تمرکز باعث بشه که ذهن بیشکل ما وارد کار بشه و به ما کمک بکنه و نشانه هایی رو که ما از اشکال داریم میبینیم رو دریافت کنه و روی اون مانور بده، مفاهیم رو استخراج کنه و دچار ادراک بشه، میگوییم ما دچار حکایتگری شدیم. من در مقاله گفتم که نشانه بروز حکایت حذف فضای شکلی و ارتباط نزدیک با مفاهیمه. پس این نکته مهمیه، حذف فضای شکلی. یعنی نکته مهم در حکایت آن است که فردی که ناظره تو فضای شکلی نمیمونه، تو قراردادها باقی نمیمونه، در جایی دنبال مفاهیم میگرده و اون مفاهیم رو ذخیره میکنه و به عنوان دستاورد خودش نگه میداره. اما فرد رو در نظر بگیرید که باز با شکل‌ها روبرو شده، یعنی همون ممکن الوجودهایی که گفتیم، اما ذهنش آمادگی وارد شدن به فضای درک و گیرندگی مفاهیم نیست. پس در کجا قرار میگیره؟ در یک شناخت حداقلی قرار میگیره. یعنی فقط داره به ابعاد نگاه میکنه، به شکل‌ها نگاه میکنه و مجبوره که یک سری قراردادهایی رو جعل کنه. تو مقاله گفتیم جعل یعنی قرارداد، یعنی فرض کردن. اینجاست که شناخت قراردادیه. یعنی من یه چیزی رو میبینم،
طولی، اندازه، ارتفاع، شکل، رنگ، بو. و در اونجا متوقفم و فکر میکنم که همین کفایت میکنه برای شناخت و در آینده میتونم از این شناخت استفاده کنم برای مراحل بعدی. میبینیم که دو انسان رو الان ما باشون روبرو هستیم. یکی تجربه فضای مفاهیم و ادراک داره، یعنی شناخت ادراکی است، گرچه شکل‌ها رو دیده و از اونجا شروع کرده. ولی انسان دیگه رو داریم که تجربهش فقط شکلی و قراردادیه، جلوتر از این دیگه نرفته، مفاهیم رو روش کار نکرده، استخراج نکرده، تو دنیای قرارداد هاست. نکته مهم کجاست؟ دنیای شکلی دائما داره عوض میشه، مناظر داره عوض میشن. خب پس انگار انسان با حوادث روبرو میشه. این کلمه حوادث کلمه مهمیه که ریشش رو در ابتدای مقاله میبینیم. حدوث، حادثه، یعنی چیزهایی که نو دارن اتفاق میفتن. حالا ما با دو تا انسان روبرو هستیم، یک انسان حکایتگر و یک انسان روایتگر. انسان حکایتگر شناختش به گونه‌ای هست که این توانمندی رو داره که از روی نمایش‌های شکلی میتونه مفاهیم رو استخراج کنه، اسیر حالت‌های شکلی نمیشه، اهل درک و معناست. اما انسان دوم، روایتگر، شناخت شکلی است، قراردادیه. حالا ببینیم اگر با یک حادثه این دو روبرو بشن چه رفتاری میکنن. انسان حکایتگر وقتی با یک حادثه روبرو میشه قدرت تجزیه و تحلیل اونو داره، میتونه از ظواهر شکلی رد بشه، میتونه تحلیل کنه وضعیت رو، میتونه راهکار ارائه کنه، درمانده نمیشه، سردرگم نیست، حیرت زده نیست. یک چنین انسانی میتونه به دیگران کمک کنه. انسان‌های حکایتگر معلمای خوبی میشن. اما در مقابل با یک حادثه جدید، یک روایتگر چجور برخورد میکنه؟ او که در یک سری قراردادهای فرضی و جعلی قرار داره و با تغییر شرایط بدیهیه که نمیتونه تطابقی بین آنچه که در ذهن شکلی خودش داره با شرایط جدید بتونه ارتباط مناسب برقرار بکنه. پس دچار سردرگمی و حیرت میشه. خب الان میتونیم جمع‌بندی کنیم و بگیم که یک فرد از لحاظ شناخت یا در مقام حکایتگری است یا در مقام روایتگری است و اون سومین کلمه یعنی حداثت، یعنی روبرو شدن با موارد جدید، در واقع آزمایشی بود، مقام آزمایش گونه‌ای بود برای این دو انسان. دیدیم که یه فردی که دچار حکایتگری بود میتونست به مقامی برسه که در برابر با شرایط جدید تحلیل‌های جدیدی ارائه بکنه و راهگشا باشه برای دیگران. ولی اون فردی که روایت پیشه بود اون نمیتونه وارد چنین مقامی بشه، تحلیل‌های جدیدی رو نمیتونه با تغییر شرایط محیطی ارائه بکنه. امیدوارم که توانسته باشم که این مفاهیم رو به خوبی براتون شرح داده باشم و امیدوارم که اگر سوال و مواردی وجود داشته باشه با من در میون بگذارید و مثل جلسه گذشته دعوتتون میکنم که به یک آهنگ توجه کنید. ببینید این آهنگ چه چیزی رو داره حکایت میکنه و شاید هم داره چیزی رو روایت میکنه.